سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدین به دیدن این ویدیو. قطعا شما هم توی رسانه این طرف و اون طرف اینستا و حرفایی که بقیه به عنوان دوست و آشنا بهتون میزنن این بوده که آدم باید بتونه تنهایی همه کاراشو انجام بده و تنهایی کافه بره. حتما خیلی محتوا رو دیدین که مثلا طرف بلند شده تنهایی رفته کافه و حالا یه فیلمی از خودش گذاشته، یا مثلا نشون داده که آره الان دیگه هیچکی دورم نیست، من فقط تنهایی واسه خودم ارزش قائل شدم و اومدم توی کافه و تنهایی میخوام وقت بگذرونم. من میخوام نظرم رو و چیزی که حداقل به نظر من منطقیه راجع به این مسئله میبینم رو اینجا راجع به صحبت بکنم. من خواستم اینو ببینم که آدمای اطرافم اگه این حرفا میزنن اون آتیش درونشون چیه که مثلا به این نتیجه رسیدن، یا آدمایی که مثلا دارن تولید محتوا میکنن و فعالن به چه منظوری اومدن اینو درست کردن. اینو درست کرده که تو دلت خنک بشه، بگی که مثلا چه خوب که میتونیم مثلا بدون دوستامون و بدون کسی بریم توی کافه بشینیم، یا مثلا بابت این ویدیو حس بدی بگیریم که مثلا بقیه میتونن برن تنهایی کافه و فقط من نمیتونم برم کافه. داشتم همه اینا رو با خودم حلاجی میکردم و به این نتیجه رسیدم که اصلا چرا باید ما تنهایی بریم کافه و این ویدیو قراره ما چه چیزی رو بفهمونه. اگه بخوایم از لحاظ مثبتش به نظر من به این قضیه نگاه بکنیم، یعنی طوری که من دارم به این قضیه نگاه میکنم، اینه که داره بهت یاد میده که تو همه جا مستقلانه بتونی از پس کارات بر بیای و یا بتونی از پس کارات که مثلا میتونی توی تنهایی بر بیای بتونی تنها هم تفریح کنی. به نظر من بخش تاکسیکش اینه که من تنهایی میتونم برم کافه، تو نمیتونی. یا مثلا من با خودم اومدم یه روز یادم چند سال پیش اومدم این قضیه رو امتحان کنم ببینم که مثلا تنهایی کافه رفتن چطوریه. نمیدونستم که باید توی چه میزی بشینم. یعنی اولین سوالی که معمولا باش روبرو میشین اینه که یک نفرین یا چند نفر هستین قربان. همونجا یک وایب منفی به آدم منتقل میشه که مثلا اینکه تنها اومدم، و در این حال هم ممکنه یک وایب قدرت بهت وارد بشه که تنها اومدم. اما بعد که مثلا تموم میشه میبینی رفتی نشستی روی یعنی یک میز گذاشتن، نشستی پشتش روی یک صندلی و صرفا همین، من فقط باید بشینم به در و دیوار نگاه کنم. یعنی من به این نگاه کنم که خب این کافه که معمولا با دوستم میومدم یا اصلا با هیچ کس هم نیومدم بشینم اینجا و همین. این چه تفریحیه؟ یه وقتای آدم هستش که مثلا چه میدونم میخواد با خودش خلوت بکنه، خب اونو همه جا میتونی این کار رو انجام بدی. فقط توی کانسپت کافه رفتن به نظر من خلاصه نشد تو تنها میتونی بری پارک، تنها میتونی بری طبیعت، تنها میتونی بری راه بری و صرفا با خودت یکی دو تا کنی. و به نظر من تنهای کافه رفتن مثلا تو اگه بخوای یه کاری رو اونجا انجام بدی، یه چیزی اونجا یادداشت بکنی، مثلا چه میدونم خونه این ور اونور سر صداه، تو نیاز داری که یک بار بری مثلا یه سری چیزا رو یادداشت کنی، بری یه کافه لایت رو انتخاب کنی که صداش مثلا کم باشه، خلوت باشه. بعد من نمیفهمم که یعنی چی. تمام مدت داشتم فکر میکردم که خب من اومدم تنهایی کافه و چرا احساس قدرتمندی نمی کنم، بیشتر داره حوصله‌ام سر میره، یا مثلا اینجوریم که خب اومدم یه نوشیدنی هم خوردم سرم تو گوشی بود اکسپلور گردی. خب من این کار میتونستم خونه هم انجام بدم. یک سری چیزها توی فضای مجازی بولد میشه، انقدر مهم میشه و اینجوری که ما داریم این کار رو میکنیم و این کار ضد کارهایی که ما داریم انجام میدیم، به ما یه سری اطلاعات و احساساتی اضافه میکنن که اصلا معنایی نداره. به نظر من آدم باید روی اینجور چیزا کار کنه، تنها بتونه بره خرید و قدرت تصمیم گیری داشته باشه، تنها بتونه بره کارهای بانکیشو انجام بده، تنها بتونه بره یه جایی که یک سری روند جدیدی داره و بتونه از پس اونها بر بیاد و همه اونها میتونه کاری باشه. یا تفریحاتی، آدم باید مثلا تفریحات رو انتخاب بکنه که واقعا میتونه درونش به نظر من تنها دووم بیاره، میتونه بعدن که اون روز تموم شد بگه من تنها رفتم فلان جا و خوش گذشت. نخواد مثلا با یک زوری بیاد استوری هم بذاره بگه که تنها مثلا گوشه گرفته دستش تنها رفتم کافه. به نظر من همه اینا اشتباهه.
من راهش رو رفتم. نمیدونم شما هم این راهش رو رفتی یا تو تصور این هستین که این راهو بریم، ولی واقعا اینکه تنها تو به یه کار انجام بدی، چرا مثلا من سفر تنهایی میرم، خب باید تنها برم مثلا توی یه رستوران غذا بخورم، میرم اون غذا رو میخورم. یا مثلا بیرون یه کاری داشتم، خب دیگه الان غذا ندارم و برم یه ساندویچی میرم، یه ساندویچی میگیرم میشینم تنها میخورم. این خیلی فرق میکنه تا اینکه تو کافه رفتن رو به یه اسم تفریح ببینید. کافه جای معاشرت، جای انجام کارهاست و اینجوری به نظر من ما به کافه عمق میدیم، وگرنه که به نظر من بیشتر هزینه‌ای که ما بابت مثلا کافه میدیم، حالا بخشش که اون خوردنیه هست، بخشش اینه که من میتونم از این فضا استفاده بکنم و بشینم و مکالمه کنم. و وقتی که کافه رفتن با دوستام داره بهم خیلی خوش میگذره، چرا بیام این چیزو از خودم بگیرم؟ چرا بیام بگم که نه مهمونی خانوادگی تنها میرین؟ این مثلا میری خونه فامیلتون ولی فامیلتون نیست. نظر من کافه رفتن مثلا دوچرخه سواری نیست. تو وقتی دوچرخه سواری میری تنها انجام میدی، خوش میگذره. یه مسیر رو انتخاب میکنی، از این مسیر تا این مسیر ممکنه با ایرپادی، هندزفری، چیزی گوش بدی و لذتشو ببری. ولی اگه یکی همراهت باشه یا یه گروه همراهت باشه، اون دوپامینه به نظر من ترشح میشه و خیلی خوش میگذره و به نظر من چیزی نمیشه که مثلا بگیم که این یه باگه. نه، دوتاش خوش میگذره، دوتاش تفریحه. اما کافه رفتن رو اگر واقعا تنها رفتن و هیچ کاری نکردن رو لذت میبینی، که بازم به نظر من، نظر خودم اینه که خب کافه های بیرونوری که مثلا هستن، میری یه دونه کافه میگیری و ادامه راهتون میری و لذتتون میبری. و اگه بخوای با خودت خلوت بکنی، یعنی به منظور یک کاری. ولی اگر میخوای اون تفریحی که با دوستات میگذرونی، اون شادی، اون بگو بخنده، اون چیزایی رو که واقعا با کافه رفتن با دوست و آشنا مثلا به وجود میاد و تنهایی به وجود بیاری، به نظر من، برای من به وجود نیومد و فکر نمی کنم واسه اکثریت به وجود بیاد حداقل. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردی. امیدوارم از این ویدیو خوشت اومده باشه. من تلاش کردم که نظرت خودم رو بگم و ممنون میشم که با لایک و کامنت ازم حمایت کنی. ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنی که یه حمایتی برای من باشه و برام کامنت بذاری و نظر خودت رو در میون بذاری. و ازت میخوام که زنگوله رو حتما فعال کنی که هر موقع من ویدیو میذارم بهت اطلاع بده. فعلا دوستتون دارم.